در مجلسگاه فدراسیای فوتبال ولایت مراسم سپردن تحفه و سپاسنامه‌های فدراسیای فوتبال ولایت سوخت به مربیان فوتبال کودکان و نورسان، بانوها و آموزگاران فنی تربیت جسمانی همچنین داوران آنها برگزار گردید. این اقدام با دستور سپارش‌های رئیس ولایت سوخت، رئیس فدراسیای فوتبال ولایت رجب احمدزاده راهاندازی گردید. معاون اول رئیس فدراسیای فوتبال ولایت پیش از همه از توجه و دستگیری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان و فدراسیای فوتبال کشور جهت رشد و عمومیت فوتبال یادآور شده، قید نمود که سال از سال با توجه و دستگیری‌های بی‌واسطه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، رئیس شهر دوشنبه، پرزیدنت فدراسیای فوتبال تاجیکستان محترم رستم امامعلی، فوتبال در سراسر کشور ما رشد می‌یابد. بر رشد و عمومیت فوتبال در ولایت سوخت نیز تدبیرهای ضروری اندیشیده می‌شوند. سال جاری فعالیت فدراسیای فوتبال ولایت سوخت نظررس بود. مخصوصاً دسته‌های کودکان و نورسان ولایت در مسابقه‌های جمهوریوی 9 مرتبه صاحب جام و مقام اول گردیدند. همچنین آنها در این مسابقه‌ها 8 مرتبه مقام دوم و 3 مرتبه جای سوم را اشغال نمودند. اینچنین دسته‌های دختران و بانوان ولایت در مسابقه‌های جمهوریوی 2 مرتبه جای دوم را اشغال کردند. در سمت جلب دختران و نورسان به کار داوری نیز در ولایت سوخت در این سال نتیجه‌ها نظررس بودند. در ادامه چاره‌بینی مربیان و داوران و آموزگاران تربیت جسمانی که اساساً به کودکان و نورسان تمرین می‌دهند، همچنین داوربانوهایی که در موسم سال 2026 فعالیت نظررس نشان دادند، با تحفه‌های خاطروی و سپاسنامه‌های فدراسیای فوتبال ولایت سوخت قدردانی کرده شدند.